ای کسانی که دنیا شما را فریب داد برای اندک چیز حیای خودتان ناموس خودتان فروخته ایستاده. ای جوانا، مردها و زنهای فاحشه را پروردگار در دوزخ از شرمگاهاشان آویزان میکند. برای 5 لحظه 5 دقیقه فرصت و معیشت حیاتتان سوزانده ایستاده، شما را پروردگار از شرمگاهاتان در دوزخ آویزان میکند. و یضربون علیها باصوات من حدید، شما را به تازیانه های آهنین ملائکه های دهشتناک دوزخ جزا میدهند. وقتی که فریاد میکشد این زن یا این مرد فاحشه، این ملائکه عذاب به سوی او با غضب نگاه کرده میگوید این هذا الصوت، کجاست این فریاد، کجاست این آواز؟ شما این آواز پیشتر کی